با سلام خدمت شما دوستان و همراهان گرامی. در خدمت شما هستم با ویدیوی دیگر در مورد دیلایت ماشین های هیوندای و کیا که میخوام در این ویدیو باز و بست و نحوه ارزیابی دیلایت رو به اشتراک بگذارم. ممنونم از شما. بیشتر مواقع ایرادی که ما پیدا میکنیم در این 4 مقاومت اساسی هستش که به علت آمپر کشیدن زیاد دیلایت از روی برد جدا میشه یا اینکه قلمردگی ایجاد میشه داخلش که پس از لحیم کاری این مقاومت ها رفع ایراد میشه.
ممنون از نگاه پرمهر شما. امیدوارم که با حمایت شما بتونم ویدیوهای بهتری رو به اشتراک بگذارم.